سلام و درود دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه و روزتون زیبا. خب برمیگردیم سراغ ادامه کارمون. تا جایی که من تموم کردیم بحث هاسکی بود. هاسکی رو بهتون گفتم که مبحث کامیت کردن و مدیریت کامیت ها بود. میخوایم بریم سراغ بخش بعدی و فعال کردن کامیت لینت. کامیت لینت رو نمیدونم تا حالا چند نفر باهاش کار کردن، ولی یه ابزار مهم برای منیج کردن کامیت هاست. یعنی شما قبل از اینکه بخوای کامیت بزنی یک سری دستور رو اجرا کنی. خب چه نیازه؟ فرض کنین شما یه برنامه نویسی هستی که یک سری تست نوشتی رو پروژت، ولی میخوای یقین پیدا کنی قبل اینکه کامیت بزنی این تستا همه دان میشن با موفقیت. خب اینکه من بخوام هر لحظه توی اجرا قبل کامیتم یه بار این تست رو بگیرم، همچین کار قشنگی نیست. ممکنه یه بار یادم بره یا به هر دلیلی سهل انگاری کنم، بگم نه و نیاز نیست و فعلا ولش کن. ولی اگه یه ابزار اینو اجبار کنه، آدم موجب میشه که حواسش باشه یا تستی ننویسه یا اگر مینویسه درست بنویسه. این مسئله یه جای دیگه خودش هم نشون میده. زمانی که شما داری با یه تیم بزرگ کار میکنی، CTO یا مدیر فنی اون بخش هستی و داری مدیریت انجام میدی، حالا به هر دلیلی برنامه نویسای جونیور یا مید لولت میترسی یا احتمال میدی که احتمال و ترس کاملا درستی هم هست که کامیت هاشون رو یا اصولی نزنند و تست ها رو هم چک نکنند، هر دوتا با هم. اوکی، هم کامیت رو تست چک نکنه، طرف یه چیزی رو هوا بزنه بفرسته، همین که تستار درست پاس نکنه یا لینت نکنه یا خیلی مسائلی از این قبیل. ما اینا رو میایم با استفاده از کامیت لینت اکتیو میکنیم. خب من متوجه شدم دو تا چیز باز کردم، برای همون یکی اون یکی دیگر رو میبندم، برمیگردم تو همین صفحه. کامیت ابزار قدرتمند برای انجام دادن این کاره. من الان میام اینجا، اولین کاری که میکنم یک CLI داره کامیت لینت با یک کانفیگ کانونشنال که یک کانفیگ کلیه برای ابزار کامیت لینت. خب من در حال حاضر اینو نصب میکنم. دوست دارم همیشه از npm استفاده میکنم. دلیلش هم یک دلیل کاملا روشن. npm یه چیز اصولی تره و تا نمیخوام بگم یارن و pm و با MPX و اینا رد کنم. حالا MPX یه ابزار تولز آنلاینه، ولی NPM چون ریشه تر و دقیق تر چک میکنه، حالا شاید ابزار دیگه هم چک کنه، به صورت 100% این حرف رو نمیزنم، ولی چون NPM اولینه و همیشه رو محیط پروداکشن توصیه میشه، من از NPM کلا استفاده میکنم که نسخه پروداکشن هم و نسخه دیولپمنت هم خدای نکرده دچار کانفلیکتی نشه که بعد دیگه نتونم اینو جمعش کنم. من این دوتا تولز رو در حال حاضر نصب میکنم. گفتم npm یه سری مزایای دیگه هم داره که در ادامه با هم راجبش صحبت میکنیم. خب زمانی که بخوایم پروژه رو بیاریم بالا تو قسمت های آینده، من سعی میکنم این پروژه رو براتون ران هم بکنم که ببینید چطوری کار میکنه. بعد یه سری حالا تست داره که شما تست کنی ببینید کامیت کردنت به چه صورت بعد انجام بشه، آیا درست کار میکنه یا نه. البته الان داره به صورت گلوبالی نصب میشه، کاش من گلوبالی نصب نمیکردم، حواست نبود. ولی من همیشه لوکال ستاپ کار میکنم، دوست ندارم که به صورت گلوبالی برام کار کنه. خب لوکال ستاپ رو میزنم، زده هاسکی رو اول نصب کن، بعد هوکسش رو اضافه کن که من الان هوکسش رو اضافه میکنم به پروژه. برمیگردیم همینجا، یه هوک داره. یه اشتباه بزرگی من دوستان انجام دادم، حواسم نبود. گیت ریست میزنم دش هارد که همین الان فیکسش میکنم. اصلا کلا پوشه هاسکی رو من الان این فایلش رو دیلیت کنم. من یه کاری که اکثرا انجام میدم، فایلایی که درست میکنم و میبرم داخل یه برنچ دیگه، هیچ وقت نمیارم رو برنچ مینم، چون از برنچ مینم برای کار دیگه استفاده میکنم. اصلا رو برنچ مین چیزی نمیریزم. حالا ایراد نداره، من الان میگم که چک اوت کن، یه برنچ جدید برای من بساز، اسمش رو بذار دیولپ. بعد چی کار کن؟ بیا این دیولپ رو از رو مین درست کن که بتونیم گیت فلو کنیم و عملیات مرج کردن رو انجام بدیم. پول ریکوست رو الان یه برن همه کدام برد رو برنچ دیولپ، مشکل نداره. من اون کاری که میخواستم اون موقع انجام بدم الان انجام میدم، اون برنچ دیولپ هم. میام اینجا میگیم که این داخل هاسکی یک
کامیت مسیج شل مسیج درست کن. دستورش هم اینه در حال حاضر که من این رو عوض خواهم کرد. فعلا در حال حاضر این است. الان اگه بیایم اینجا تو فایل تو پوشه هاسکی یه کامیت مسیج داریم. کامیت مسیج رو باز کنم داره دستور MPX رو اجرا میکنه از دستورات آنلاین. خب من این کار خوشم نمیاد از هوکسای آنلاین استفاده کنم. برای همین قضیه میگه تو میتونی یا از این هوک آنلاین استفاده کنی یا بیای اونو نصب کنی روی سیستمت کامیت لینتو CLI شو و بعد بیای از این استفاده کنی. من این حالت رو دوست دارم. میام دستورش رو اضافه میکنم. الان اگه بیام داخل پکیج جیسانم میبینیم که دستور کامیت لینت این پایین اضافه شده و بیام اینجا npx husky add command این کامند رو اضافه کنم npm pkg این که همون کامند بود. کامند کپی نشد دوستان. خب الان اگه من بیام داخل هاسکی تو کامیت لینت نکنین یه پیام دیگه اضافه کرد npm run کامیت لینت داره اسکریپت کامیت لینت رو داخل پکیج جیسون هم اجرا میکنه که این همون کامیت لینت داش ادیته. اوکی برمیگردیم اینجا ببینیم کار دیگه ای مونده. بله یه کار دیگه مونده. من وقتی که میام این کار میکنم و اینو داش سیو دف کنم کامیت لینت CLI هم یا میگه اگر دارین از npm استفاده میکنین میتونین این کارم انجام بدید. من اینجوری اینستالش میکنم. به صورت دپندنسی هاشو داخل پکیج جیسون هم نصب کردم. اگه پکیج رو باز کنم داخل دف دپندنسیم یه اد کامیت لینت CLI اضافه شد و یک دونه کانفیگ کانونشنال. خب من وقتم رو این توضیح که اینا داره چی کار میکنه نمیذارم. با این فرض داریم میبینیم شما بحث نصب کردن و اینجور چیزها رو بلد هستید و روی اینا دغدغه ندارید. بحث منیج کردن یوزرها داخل تلگرام یه مبحث سبک و ساده نیست. یه مبحث واقعا شاید بگم نسبتا واقعا پیچیده محسوب میشه. خب پس ساده ازش نگذرید. قرار بحث مهمی رو انجام بدیم. الان ما هاسکی رو کانفیگ کردیم. البته کانفیگش کامل نشده. خب چه کانفیگی ما بهش دادیم؟ از کجا بفهمه چه جوری بعد کامیتامون رو انجام بده؟ یه فایلی من این ور دارم به اسم کامیت لینت RC. خب که اینو اگه دقت کنین دوستان این ور داره بر پایه جیرا کار میکنه. خب من دوستان نمیخوام بگم جیرا چیه. جیرا یه ابزار مدیریت تسک برای پروژه های برنامه نویسیه و یه الگویی برای کامیت زدن داره که اون الگو ما توی این قرار دادیم. ولی در حال حاضر من نمیخوام از کامیت لینتی که برای جیرا هست استفاده کنم. میخوام از یه ابزار دیگه استفاده کنم. اون کانفیگ کلی و پایش برای اون کار دوستان من در حال حاضر بذارین یک جای دیگه هم هست که این دستور هست. من ویدیو رو پاز نکنم تو پروژه خودم داخل سکولایز خود گیت هاب کمیل که برای این پروژه نوشته داخل گیت هابش کامیت لینت رو گذاشته. آره کامیت لینت rc.json از کانفیگ خود همین پروژه استفاده میکنیم دیگه. سراغ چیز دیگه نمیریم. راستی یه چیز دیگه هم بگم که من به شما دوستان نگفتم. اونم اینه که چون که پروژه های نست JS خیلی شبیه به انگولار هست بهتره که از کانفیگش خودم الان مرتب میکنم. اینجا و اینجا. اوکی و با روی 4 اسپیس. خب درست شد. حالا یک فایلی تو این بود که من اگه دوباره بیارمش به اسم کانفیگ انگولار. من به جای اون کانفیگ کانونشنال این یکی رو نصب میکنم npmi-d فارسیه ای بابا npmi-d این یکی رو برای من نصب کن و اون یکی کانفیگ کانونشنال خود پیشورز کامیت لینت رو دیلیت میکنم. از این یکی میخوام به جاش استفاده کنم. اینو کلا ریموو میکنم از پروژه. اگه درست دستورش رو یادم باشه همین بود. یس ریموو شد. خب این از این. الان کامیت لینت ما کانفیگ شده. حالا کامیت لینت چطوری کار میکنه الان نشونتون میدم. یک سابجکت کیس داره، یک تایپ اینام داره میگه مثلا چجوری باشه جملات، چه کلمات کلیدی داریم که الان نشونتون میدم. اول از همه من یک گیت اد میزنم، گیت کامیت میکنم. کامیتی که اینجا میخوام انجام بدم خیلی مهمه. شما باید اول از همه یک کیورد بزنید. کیوردها چیان؟ اگه غیر اینا عمل کنی بهت ارور میده. کیوردها اینا.
مثلا کاری که ما کردیم یه کار عادی بوده، یه چور میزنیم مثلا installing and config commit links with husky. ما الان اگر من به هر شکلی، اگه من این چور رو نذارم اینتر بزنم، نگاه کنین found do problem. commit lint دستور commit lint رو میخواسته اجرا کنه و ارور خورده. نگاه کنین داخل گفته تو گوشه دات گیت یه commit edit msg وجود داره که اون اینجا ارور رو گرفته. حالا هاسکی داره چجوری کار میکنه دوستان اگه میدونین حتما کامنت کنین. من خودم نمیخوام تو این ویدیوهای اول راجبش حداقل صحبت کنم. شاید گذاشتم تو ویدیوی آخر یه سری نکات تکمیلی اونجا گفتم، شاید هم کلا توی قسمت توی یک پلیلیست دیگه کلا راجبش بحث کردیم توی توتوریال دیگه. خب اگه بخوایم ما شکل کلی و درستش رو بگم، شما اول حتما باید کیوردتون یه دونه از این است بنویسین. شما خودتون دستی میتونین توسط این و کیورد اضافه کنین. من میگم یه چوره، حالا برای چورمون میتونیم پرانتز باز کنیم، یه چیزی این وسط بنویسیم که دقیقا داستانش چیه و غیره و این دو نقطه رو میزنین و بعدش به این حالت شروع میکنین نوشتن متن کامیتتون. نگاه کنین این دفعه کامیت شد. حالا من میخوام یه دونه ریپوزیتوری هم براش بسازم که مشکلمون حل بشه. میایم روی پروژه های شخصی خودم یه دونه نیو پراجکت میزنم، اسمش رو میذارم تلگرام با او سیتی دادم، دیدین حواسم نیست دادم نیو ریپوزیتوریز نه پروژکت. میگیم نیو پراجکت نیو ریپوزیتوری، بعد اسمش رو میذاریم تلگرام بات تمپلیت nest.js template به صورت پابلیک، ریدمی نمیخواد داخلش، لایسنس هم نمیخواد در حال حاضر. کریت ریپوزیتوری رو میزنیم، گیت کامیت خورده، فعلا چک اوت میکنیم داخل مین. رفتیم تو برنچ مین، این دستور رو کپی میکنیم میذاریم اینجا اینتر. خب اولین برانچمون که پوش شد، برمیگردیم داخل گیت چک اوت، داخل دیولوپ اینجا میگیم گیت پوش. الان ارور میخوریم چون آپ استریم نداره. میگه اگه میخوای اوتو آپ استریم رو فعال کن. نه علاقه ای ندارم، دوست دارم بفهمم وقتی یک برانچ وجود نداره به آلارم بده. میگم گیت پوش کن، اینو آپ استریمش کن، برو بالا. یه برانچ جدیدم به اسم دیولوپ برامون ساخت. این دوستان آدرسیه که برای پروژه nest.js رباتمونه به صورت تستی گذاشتم. برانچ دیولوپ برانچ توسعه‌مون هست و برانچ مین قراره فقط لیستمون قرار بگیره و نسخه پروداکشن. که قرار نیست توی این نسخه ای از پروژه اصلیمون باشه. حواستون به این قضیه جمع باشه. خب تا اینجای کاری مبحث رو گفتیم، به نظرم برای این قسمت کافیه. قسمت بعد میریم سراغ کانفیگر ریلیز ایت و داکر و مبحث بیلد و اینستال رو میگم با رپلو و از اونجا بعد کارمون رو شروع میکنیم. سپاسگزارم تا اینجا همراه هم بودید. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.